سببگار خواندن من مادر من است. مادرم گفت که از تن بچه‌م هم کار میکنم، گاوتم نگاه میکنم، اوقاتم میپزم، پشاکتم میشم، همش میکنم، بچه‌م هم دابته بروا کنم. مادر چیزی عزیز است. وقتی هست پدر و مادر به قدرش نمیرسی. هست. من همین کردم، با بگم هیچی نکردم. برای چی؟ همه چی دستم ده بود. یکی مادر من نگاه کرده نتونستم، پدر من ساز نگاه کرده نتونستم. برای چی؟ حاضر میستم کودکام هم میگم نبیرو ما نصیحت میکنم که شکرانه کنیم. مرا نگاه نکنیم، مادرتون نگاه کنیم، دعا بگیریم، نگاه کنیم. همین است. همه مادر دخل دارد. کلان شدیم پدر و مادر رو وای میکنیم. پیر شدی یک روز نیستندی بتونیم خبر میگیریم نه دعای نیکی پدر و مادر گرفتن. من 12 سال پدرم در بیستری در بیماری خانه نگاه بین کردم، مادر من نگاه میکرد. کلان حاضر چیزی گفتم من حیاتی بگم. از هیچ یک چی میکرد توقع بالای دستخوان دا میمون، شکمی ما را سیر میکرد. بسیار زحمت کشیدن، محنت میکردن، کار میکردن. در اویله هم در خوجگی هم کار میکردیم تا وقتی چی داشتن. برای این عزت احترامی پدر و مادر بسیار مقدم. من وقت ندارم، من سرکارم. فردی که مادر و پدر دوست میدارد ساعت شب میاد دیدار بینی میکند، کمک میکند، دستگیری میکند، طبابتش میکند، غمخوریش میکند. ما فراموش نکنیم مادر ما را هست کرده به دنیا، پیغمبر مادر به دنیا، از دامان پاک مادر آمد است به دنیا. به این قدر مرتبه پیغمبری رسیده است، از آسمان نچکیده است. یادی تو هنوز در سرم باز گردان است، نامی تو هنوز دست پنجره بینی؟ زبانم مادر کارو بزرگم از مردم بسیار باید کار کنم. رفتی و بیادی تو زیغم من میسوزم. هیچی دنیا یگان چی نگفته است، یگان چیزی نه تنگه و طلا و نکش. یک چیزی فقیرانه ای وای داشتن، صحبت وای میکردن، دعا میدادن، صحبتی هم که گپ میزدن. یک اکادمیک است، من نصیحت ها وای میکردن. بچه هم خیلی مادر خوب است. سخنی که مادر به فرزند میگوید نه زنت میگوید، نه دخترت میگوید، نه پیسرت میگوید، نه نبیره و ابیره یکون کسی دیگر. با فرزند 100 برای مادرت باشد، برای او تو کودکی، تو فرزند هستی. همین که سخنهای میگوید من نشیدم، اون سخنهایی که من از مادر شد.